سلام، به چینل تعبیر خواب خوش آمدید. در این ویدیو توجه شما را به تعبیر خواب شخص مرده جلب می نمایم که توسط بزرگان اسلام روایات گردیده است. البته ناگفته نماند اگر بعضی از خوابهایتان تعبیر خوبی نداشته باشد. شما می توانید با صدقه دادن مشکلاتتان را از سر راهتان برطرف نمایید انشالله. اما بعضی در این باورند که صدقه دادن تنها کافی نیست، باید این اعمال را نیز اجرا کنید. دستتان را زیر آب جاری برده بعد از 1 یا 2 ثانیه این ذکر را تکرار کنید: یا آب روان، ختم قرآن، یا علی خواب دیدم خواب خوبی دیدم، یا علی به تو میگویم، یا امام زمان تو خوب تعبیرش کن. اما پیش از دیدن این ویدیو اگر چینل تعبیر خواب را سابسکرایب ننمودید لطفاً سابسکرایب نموده و با دوستانتان شریک سازید. تعبیر خواب مرده به روایت امام جعفر صادق علیه السلام. دیدن کفن مرده در خواب بر 3 وجه است. اول، مال. دوم، ظاهر شدن مشکل. سوم، فساد دین. اگر دیدید مرده زنده شد و معروف بود، دلیل مال است. اگر پادشاهی این خواب را ببیند، در این دلالت دارد که علم و حکمت آموزد و از شغل که طمع بریده بود باز یابد. تعبیر خواب به روایت محمد ابن سیرین. اگر کسی مرده را دید و از او پرسید که تو مرده بودی، او گوید که من زنده ام، دلیل که احوال مرده در آن جهان نیکو بود و حق از وی خوشنود بود. اگر دیدید جامعه خود را به مرده داد، دلیل غم و اندوه است. اگر دیدید که مرده قرآن به وی داد یا کتاب فقه، دلیل بر توفیق یافتن طاعت بود. اگر ببینید مرده جامعه میفروخت، دلیل که از آن نوع جامعه گران شود. اگر در خواب مرده را نالان دید، دلیل آن دارد که مرده بدکردار بوده در دنیا. اگر دید مرده از درد سر می نالید، دلیل که در دنیا با مردم تکبر کرده باشد. اگر دید مرده از درد چشم می نالید، دلیل که غیبت مردم باشد. اگر دید از درد دندان می نالید، دلیل که فحش بسیار به مردم داده باشد. اگر از پهلو می نالید، دلیل که با زنان بدکردار بوده باشد. اگر از درد شکم می نالید، دلیل که حرام خورده باشد. اگر بیند مرده جامه های نیک پوشیده بود، دلیل که با ایمان از دنیا رفته باشد. اگر مرده را با جامه های سفید بینید، دلیل که در آخرت حال او نیکو بود. اگر مرده را جامه های سیاه بیند، برخلاف این است و جامه زرد و کبود، دلیل معصیت است. اگر مرده را جامه پوشانید، دلیل که اجلش نزدیک است. تعبیر خواب به روایت ابراهیم کرمانی. اگر دید مرده زنده شد، دلیلش که حالش نیکو بود، بالخصوص مرده را گشاده روی بیند. اگر زنده را مرده ببیند، برخلاف این است. اگر پدر مرده خود را با جامه های نیکو دید و خرم، دلیلش که کارش ساخته و دولتش زیاد شود. اگر زن مرده خود را بیند، دلیل که درویش شود. اگر پسر مرده خود را دید، دلیل که از غم برهد. اگر زنی بیند پسر مرده او زنده شد، دلیلش که غایبش از سفر باز آید. اگر دید مرده را زنده کرد، دلیل که زنده را مسلمان کند. اگر دید از پس مرده شد، اگر آن مرده مصلح بود، دلیل که راه او گزیند. اگر مفسد بود، دلیل که بیمار شود و شفا یابد. تعبیر خواب به روایت منوچهر مطیعی تهرانی. مرده دوست و مهمان است و بدنش علتی برای ترس و وحشت در خواب نیست. اگر در خواب مرده ای را ببینید، دوستی را ملاقات میکنید یا مهمانی برای شما میرسد. اگر مرده را در لباس خوب و چهره بشاش ببینید، هم برای بیننده خواب خوب است و هم نشان آن است که روح مرده در آرامش به سر میبرد. اگر مرده در لباس ژنده و پاره و چهرهش عبوس و گرفته باشد، خواب ما میگوید غم و ناراحتی بر ایمان پیش خواهد آمد و گرفتار سختی و تنگی میشیم. اگر مرده در این حالت چیزی به شما بدهد خوب است، ولی اگر چیزی از شما بگیرد و ببرد خوب نیست. اگر مرده شما را دعوت کند و شما همراه او بروید خوب نیست. وقتی که یک زنده را مرده ببینیم
و آن زنده آشنا باشد نشان طول عمر و سلامت او است. اگر در خواب ببینید کسی که مرده آمد و کنار شما نشست خوب است، ولی اگر مرده شما را دعوت کرد و نزد خود نشاند خوب نیست، و اگر دست بر گردن شما افکند بدتر است. اگر کسی در خواب ببیند لباس خود را به مرده می دهد خوب نیست و نشان آن است که سلامتیش به خطر می افتد و زیان می بیند و به آبرویش لطمه وارد می آید. اگر برعکس ببینید از مرده لباس می گیرید خوب است، چرا که حرمت و عزت و احترام و آبرو به دست می آورید. تعبیر خواب مرده عروسی کند. تعبیر خواب ازدواج مرده با زنده. ابن سیرین در این باره گفتند اگر شخص خواب ببیند فردی که فوت کرده است با کسی که در حال حاضر زنده و در قید حیات است ازدواج نموده است، در اینجا منظور همان عروسی و برپای جشن نیز می باشد. دلیل بر آمرزش گناهان و نزول برکت و نعمت در زندگی می باشد. کرمانی در این باره گفته است اگر کسی خواب ببیند زنی که فوت شده است در خوابش رخت عروسی بر تن دارد و در حال ازدواج می باشد، دلیل بر جدایی و نفاق در بین یکی از خویشان است. به طور کلی و جامع طبق نظریات معبرانه تعبیر خواب عروسی با مرد بد نیست. این گونه خواب ها مخصوصا اگر در هنگام آذان صبح باشد دلیل بر رحمت و نزول برکت و نعمت می باشد. جهان سپاس که تا به حال با ما همراه بودین. تا ویدیوی تعبیر بعدی، خدایا رو نگهدار شما.